من دیگه نمیتونم با پسرامم حرف بزنم. چی دارین میگین؟ منظورتون چیه؟ این زنهای شما دوتا چرا تو اتاقشون نمیرن؟ الان چه کاریه که اینجا ور دل من نشستن و میخوان دقم بدن؟ لطفاً زن داداش شما لطفاً وایستین. لطفاً از اینجا نرین. میخوام حرف مهمی بهتون بزنم. اینا مگه چه کارن که بخوای حرف مهمی بهشون بزنی؟ عمه راست میگه. وقتی ایشون باشن دیگه به ما نیازی نیست. بریم. نخیر زن داداش لطفاً. راستش حرفی که میخوام بزنم لازمه که همتون اینجا حضور داشته باشین. لطفاً بشینین. خواهش میکنم.